سلام به همگی. تا حالا شده از یه خواب عجیب بیدار بشین و با خودتون فکر کنین این دیگه چی بود؟ خب تو این برنامه میخوایم با هم سفری کنیم به دنیای اسرارآمیز رویاها و ببینیم این نمایش‌های شبانه ذهن ما واقعاً چه معنایی دارن. خب این سوال که خوابهامون چه معنایی دارن یه سوال خیلی قدیمیه، یعنی از هزاران سال پیش از پادشاهان باستان گرفته تا دانشمندای امروزی همه دنبال جوابش بودن. کنجکاوم بدونن این داستانهایی که هر شب تو ذهنمون پخش میشه چه پیامی برامون داره. بیاین با هم یه نگاه عمیق‌تر بهش بندازیم. یه لحظه این صحنه رو تصور کنین. یه زن داره توی راهروی بی‌پایان میدوه. حس میکنه پاهاش مثل سرب سنگین شدن. اون دور و دورا یه در نورانی میبینه، اما همین که دستش رو دراز میکنه تا دستگیره رو بگیره، در مثل آب جلو چشمش محو میشه و بوم با تپش قلب از خواب میپره. آشناس نه؟ خیلی از ما همچین تجربه هایی داشتیم. انگار ذهن ما هر شب فیلم هایی میسازه که از عجیب ترین فیلم های سینما هم عجیب ترن. خب برای اینکه سر از کار این رویاها در بیاریم باید برگردیم عقب و بریم سراغ 2 از پیشگامان این حوزه. 2 نفری که انگار اولین رمزگشاهای دنیای رویاها بودن، زیگموند فروید و کارل یونگ. این 2 نفر اولین کسایی بودن که سعی کردن یه نگاه علمی و سیستماتیک به این دنیای پیچیده بندازن. داستان ما از سال 1899 شروع میشه. تصور کنین یه پزشک جوان به اسم زیگموند فروید شبی یه خواب خیلی خاص در مورد یکی از بیماراش به اسم ایرما میبینه. فروید اون موقع خیلی احساس گناه میکرد چون روند بهبودی ایرما خیلی کند بود و این خواب قرار همه چیز رو عوض کنه. تو خوابش میبینه که یه دکتر دیگه یه تزریق اشتباهی برای ایرما انجام داده و وقتی از خواب بیدار میشه یه حس آرامش عجیبی تمام وجودش رو میگیره. انگار که خوابش بهش گفته باشه ببین، تقصیر تو نبود. و این دقیقاً همون جرقه‌ای بود که فروید لازم داشت. همین تجربه باعث شد به یه نظریه انقلابی برسه. برآورده شدن آرزو. یعنی چی؟ یعنی فروید معتقد بود که هر خوابی، هر چقدر هم عجیب و غریب، در واقع داره یه آرزوی سرکوب شده یا پنهان ما رو برآورده میکنه. و برای اینکه ما از خواب نپریم، ذهن این آرزو رو با نمادهای مختلف میپوشونه. اما داستان به همینجا ختم نمیشه. یکی از شاگردای با استعداد خود فروید یعنی کارل یونگ یه نظر کاملا متفاوت داشت. یونگ میگفت نه، رویاها قرار نیست چیزی رو قایم کنن. اتفاقاً برعکس، اونا دارن سعی میکنن یه چیزی رو به ما نشون بدن تا به روان ما تعادل ببخشن. ببینید تفاوت نگاهشون چقدر جالبه. فروید میگفت رویاها آرزوهای پنهان ما هستن و هدفشون قایم کردن یه رازه. در مقابل یونگ میگفت رویاها دنبال تعادل روانی هستن و میخوان یه حقیقتی رو برای ما روشن کنن. به عبارت دیگه فروید به گذشته و چیزهایی که سرکوب کردیم نگاه میکرد، اما یونگ به آینده و مسیری که برای کامل شدن باید طی کنیم. خب تا اینجا از نگاه روانکاوی به قضیه نگاه کردیم. حالا بیایید یه جهش بزرگ به جلو داشته باشیم و ببینیم علم امروز یعنی عصب شناسی در مورد این کارگاه شبانه مغز ما چی برای گفتن داره. این خط زمانی یه تغییر مسیر خیلی مهم رو نشون میده. ببینید سال 1899 فروید با کتابش تمرکز رو گذاشته بود روی معنی رویاها، اما حدود 50 سال بعد در 1953 با کشف خواب رم تمرکز دانشمندان از معنی به خود فعالیت مغز در هنگام خواب تغییر کرد. خب خواب رم چیه؟ یه مرحله واقعاً شگفت‌انگیز از خوابه. تو این مرحله مغز ما به شدت فعاله، انگار که بیداریم. مراکز احساساتمون حسابی داغن، اما در عوض بخش منطقی مغزمون، همونی که مسئول تصمیم گیریه، موقتاً خاموش میشه. حالا فهمیدین چرا خوابهامون اینقدر احساسی، عجیب و غریب و گاهی وقتا کاملاً بی‌منطقن؟ دقیقاً به خاطر همین ترکیبه. پس مغز ما تو این کارگاه شبانه دقیقاً چه کارایی انجام میده؟ علم 3 وظیفه اصلی براش پیدا کرده. اول، یک پارچه سازی حافظه. یعنی مغز میاد خاطرات مهم روز رو بایگانی میکنه و اطلاعات به درد نخور رو دور میریزه. دوم، تنظیم هیجانات. بعضیا بهش میگن تراپی شبانه. مغز احساسات سنگین و دردناک رو پردازش میکنه تا از شدتشون کم کنه.
و سوم شبیه سازی تهدید که مثل یه تمرین مجازی برای مواجهه با خطرهای دنیای واقعیه. خیلی خوب، تا اینجا 3 دیدگاه مختلف رو بررسی کردیم. نگاه فروید، نگاه یونگ و نگاه علم عصب شناسی. حالا وقتشه این 3 رو کنار هم بذاریم و ببینیم چطور میتونن پازل رویاها رو برامون کامل کنن. این جدول به نظرم خیلی خوب همه چیز رو خلاصه میکنه. فروید میگه رویاها آرزوهای پنهان ما هستن که با یک کد مخصوص رمزگذاری شدن. یونگ میگه رویاها برای ایجاد تعادل روانیان و میان کمبودهای شخصیت ما رو جبران میکنن. و علم هم میگه نه، رویاها فقط نتیجه پردازش خاطرات و احساسات روزانه ما هستن. میدونین انگار هر کدوم از اینا یه عینک متفاوته که باهاش میتونیم به یه راز مشترک نگاه کنیم. اما با وجود همه این تفاوت‌ها، یه نتیجه مشترک و خیلی دلگرم کننده وجود داره و اونم اینه که رویاها چه از نگاه روانشناسی و چه از نگاه علم دارن از ما مراقبت میکنن. پس اگه بخوایم به اون سوال اول برگردیم، رویاها واقعاً چیان؟ آیا فقط یه سری تصویر بی هدف و تصادفی هستن یا پیام‌های عمیق‌تری تو خودشون دارن؟ بهتر اینطوری بهشون فکر کنیم. رویاها مثل تئاتر شبانه ذهن ما هستند. یه صحنه تمرین که توش خاطرات و احساسات ما قبل از اینکه روز جدید شروع بشه خودشون رو آماده میکنن. پس یادتون باشه رویاها یه ایراد فنی یا یه باگ تو سیستم ما نیستن، بلکه یه ویژگی خیلی مهم و کاربردی هستن. و شاید این جمله زیباترین خلاصه از تمام این بحث باشه. رویا نه جادوه و نه تصادف. کهن‌ترین هنر ذهن ماست. هنر معنا ساختن. پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی نهایی داشته باشیم، فروید به ما یاد داد که رویاها آرزوهامون رو نشون میدن. یونگ به همون نشون داد که رویاها ما رو در مسیر رشد راهنمایی میکنن و علم هم ثابت کرد که اونها برای سلامت ذهن ما ضروری هن. در نهایت همه این دیدگاه‌ها دارن یه چیز رو به ما میگن، اینکه رویاها همیشه طرف ما هستن. و حالا نوبت شماست. عجیب ترین خوابی که تا حالا دیدین چی بوده؟ برامون بنویسین. دفعه بعد که از یه خواب عجیب بیدار شدین، یادتون باشه که ذهنتون داشته برای سلامتی و تعادل شما یه نمایش ویژه اجرا می‌کرده. ممنونم که در این سفر کوتاه با من همراه بودید.